امید روزی که این خبرها رو با صدای آقای حیاتی بشنویم. بفرمایید. قیمت انواع ارز به ویژه دلار و سکه در بازار تهران و سایر شهرهای ایران به شدت کاهش یافت و این روند همچنان ادامه دارد. همزمان قیمت مسکن نیز به شدت ارزان شد. تولید انواع خودرو در کشور به چند برابر رسید. به همین دلیل شرکت‌های بنز، BMW و کرایسلر سهامشان به شدت سقوط کرد. ریال ارزشمندترین واحد پول منطقه شد. هزاران مهاجر از کانادا، آمریکا و کشورهای دیگر برای اخذ ویزای ایران به سفارتخانه‌های کشورمان در کشورهای مختلف هجوم آوردند و صف‌های طولانی مقابل سفارتخانه‌ها تشکیل شده است. وزرای کشورهای اروپایی از وزیر اقتصاد ایران تقدیر به عمل آوردند. تهران پاکترین و منظمترین شهر جهان شد. اظهار آمادگی پلتفرم نتفلیکس برای پخش سریال مختارنامه. بر اساس آمار مؤسسه نظرسنجی گالوپ، ایران شادترین کشور جهان شناخته شد.